بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، انشالله که امیدوارم همتون ساز و صحت سلامت باشین. برادر عزیز، خواستم یک یادآوری بکنم به خاطر الله عزوجل و از باب ادای مسئولیت. دیگه امی شب روزا، نه تنها شب روز، دشمن همه وقت در کمین است و همه وقت در تپ تلاش است که خواستن یک اخبار را گوش گرفتیم. دیروز در روسیه مردم بسیار رید گذرانده استیان و تلفن را پرویر میکنن و میبینن که در یوتیوب چه چیزا را بسیار تماشا میکنی، در کدام کانال ها مثال فعالیت میکنی و همچنین دیگر با مختلف اسم ها داخل میشن در اینترنت به نام موحد، نام فلان و فلان داخل میشن، صورت های مجاهدا را میمونن در گلانشون و کوشش میکنن همون نفرای جوانایی که میخوان به خاطر دین خدمت بکنن و یک کاری بکنن، یعنی جوانهای عقیدت داره، کوشش میکنن که اونها را پیدا بکنن. با هم خاطر چرا گفتنی هستم، ما و شما باید که در برابر این کید کفر و دشمن باید که ما و شما زیرک باشیم و به شک است که الله عزوجل والله خیر الماکرین است. اما این دنیا دنیای اسباب است، باید که ما و شما اسباب بگیریم و بعد توکل به الله عزوجل بکنیم. و این گپ هم از باب ترسانده نیست، از باب این است که باید ما و شما زیرک باشیم به خاطر اینکه یک کار خوبه بکنیم. به خاطر همین مثال باید هوشیار باشیم و به دشمن فرصت ندیم و این هم دیگه امر الله عزوجل است. و هم خاطر هر کسی که خواستن از نام بنده مثال با مثال در کانال تلگرام است، در هر کجایی که باشه سخن میگه و صحبت میکنه، بجز همین مثال اونجا لیچکمونه هسته. وقتی که مثال پرسان میکنه که ما همراه شما چه صحبت بکنیم و بعضی نفرها در همو کامنتاری فیلم‌ها نوشته میکنن که ما چه به نزد شما بریم و این گپ مناسب نیست در اونجا گپ بزنین، چون که دشمن هر او کامنتاری زیر فیلم‌های ما را میخونه و تحقیق میکنه که تو کی هستی. به همون خاطر فقط اونجا نمره تلگرام ما هست، در همونجا داخل بشین، تلگرام باز بکنید و درباره هجرت از هر چیزی که هست صحبت بکنید، بجز اینکه شما در اونجا نوشته میکنین که ما چگونه هجرت بکنیم، چگونه پیش شما بریم. این نوعی مثال به دشمن فرصت میتیه و به همون خاطر اونجا داخل بشین، نمره بنده هستن، در اونجا در رابطه مثال رابطه بکنین و در هر باره هست، هر موضوعی هست ان شاء الله که همراه تو صحبت میکنیم. و بجز ما دیگه از کانال ما خواستن دیگه یگان نفر دیگه نیست که همراه شما صحبت بکنه. یا دسته ادمین که داریم و همراه تو صحبت نمیکنن و هیچ کس هم باور نکنین. دیگه همه به پیامم به الله عزوجل میسپارم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.